بچه ببینید چی پیدا کردم. صاحبش گذاشته بودش توی کوچه، منم هی وایسادم کسی نیومد و گذاشتن کنار آشغالا. منم این حیوانی رو برداشتم، جوونه داره، چون که من خیلی کاکتوس دوست دارم. How are things going at the library? Oh, I told you you couldn't close it, so you've come to the